سلام everyone، حالتون چطوره؟ خوبین؟ آقا توی این قسمت افتر افکت قراره بهتون یاد بدیم که چطوری ایمیج سکونس بیاریم داخلش. ایمیج سکونس چیه؟ بعضی موقع ما توی بعضی نرم افزارا خروجی ها رو به صورت عکس های پشت سر هم میگیریم که الان بهتون نشون میدم نمونهشو. و اگر به داخل آموزش نرم افزار موهو که اون آموزش رو گذاشتم میبینید که ما یک انیمیشنی اونجا ساختیم و اومدیم باز همون انیمیشن استفاده کردیم و اینجا تبدیلش کردیم به ایمیج سکونس، یعنی عکس هایی که پشت سر هم هستند. الان من اینو اگه باز کنم، عکس ها رو همینجوری دست بزنم روش پشت سر هم رد کنم، میبینید آروم آروم دهن کاراکتر تکون میخوره. من چون دارم با سرعت بالا رد میکنم یه مقدار تار میشه عکس‌ها. خب ولی اگر اینا رو پشت سر هم بذاریم یه انیمیشن به ما تحویل میده. حالا چطوری؟ بیایم با هم دیگه کار کنیم. اولین راهش اینه که این عکس‌ها رو وقتی خروجی گرفتیم که خروجیش حالا توی همون آموزش موهو قرار دادم چطوریه، ربطی اصلا به این مبحث نداره، ما فقط وارد کردنش رو میخوام آموزش بدیم. اون که چطوری اکسپورت کنیم رو هم حالا شاید یه جلسه بهش اختصاص دادیم. میام کل اون فولدری که به من تحویل داده اون طراح، اون کسی کار انیمیشن انجام میده، کسی که خروجی گرفته، میگیرم اینجوری میکشم توی پنل پراجکتم و یک فایل عکس من تحویل میده. این فایل عکس که من تحویل داد بیارم بکشم توی تایملاینم، یکم زوم کنم روش، اینجوری بیام جابجاش کنم، میبینید که یه انیمیشن من تحویل میده که دیگه کامل وقتی خروجی بگیرم یه انیمیشن، یه ویدیوی کامل من تحویل میده به جای این عکس‌ها. گزینه بعدی اینه که من اینو پاک کنم، دبل کلیک کنم رو خود این، نمیخواد که بیام حالا فولدر رو بکشم، این کارو که یه بار انجام دادیم که فرقی نمیکنه. میرم توی این قضیه، توی این عکس‌ها، خب چقدر؟ از 1 تا 136. اگر عکس‌های شما به ترتیب و درست اسم گذاری شده باشه، نوشته E1 چند تا 01 بعد چند تا 02 4 تا 02 4 03 همینجوری میره پایین تا میشه مثلا میگم 20135 و 20136. این نوع اسم گذاریه که خود این نرم افزارا مورد قبولشونه. این گزینه ها اینجا خاموشه. اگر من روی عکس اول کلیک کنم این تیک روشن شد، یعنی هم فرمت رو تشخیص داد، همینی که گفت PNG سکونس، یعنی این عکس ایمیج سکونسیه که فرمتش PNG هستش. خب من وقتی این تیک روشنه یعنی اینی که آقا من شناختم خب که اینا ایمیج سکونسن. این تیک که روشنه، من اگر کلیک کنم روی این تا آخرین دونه رو برای من به صورت همون فایلی که وارد کردیم وارد میکنه، یعنی به صورت یک ویدیو. ایمپورت رو میزنیم، مجددا میکشیم این داخل، دقیقاً به صورت یک عکس واحد اینا رو وارد نرم افزار کرد. اینم از یه حالت وارد کردن دیگه. دبل کلیک میکنم مجددا، این بار PNG سکونس تیکش رو اگه وردارم ایمپورت رو بزنم یه عکس تکی وارد میکنه که اصلا هم این عکس ویدیو نیست، یعنی یه عکس صرفا. این رو در جریان باشید. یه مدل وارد کردن دیگه اینه که من بیام اولی رو انتخاب میکنم. خب دیگه این بار چون PNG سکونس رو خاموش کرده بودم دیگه خودش اتوماتیک روشن نمیشه. اگر روشن بود میایم خاموشش میکنیم این بار. خب اولی رو انتخاب میکنم تا آخرین دونه با نگه داشتن شیفت همه انتخاب شد، PNG سکونس روشن نباشه. این بار ایمپورت رو میزنم، تصاویر رو همه رو برای من وارد میکنه. این از همه تصاویر. چون امکان داره کلی عکس دیگه اینجا باشه توی پرونده ما، توی پراجکت ما، همین عکس‌ها رو با هم میگیریم پرتشون میدیم توی یا فولدر یا کامپوزیشنی که مد نظرمونه. من میندازم توی فولدر اول که یکم مرتب باشه. اسم فولدرم هر چیزی که دلم بخواد میذارم، مثلا رینیمش میکنم، میذارم که مثلا دیرین. حالا من این فولدر رو بازش میکنم یا میخوام ببندمش، اصلا مهم نیست. یک کامپوزیشن اینجا میسازم با ابعادی که دلم میخواد. الان مثلا اینجا 1920 در 10 شده و انیمیشن من چند فریم بوده مهمه که قاطی نشه. اینا انیمیشن من 24 فریم بوده، امکان داره 30 فریم باشه، هر چیزی که باشه اونو باید کسی که کار انیمیشنتون انجام داده به شما بگه حتما. من اوکی رو میزنم و 24 فریم هستش و اینو باز میکنم. میام همه اینا رو سلکت میکنم، واردش میکنم تو این قسمت. خب این ارور حالا به خاطر پلاگینی هستش که روی سیستمه
حالا ربطی به کار الان ما نداره، امکان داره مثلا ارور به شما نده، زیادم مهم نیست، تاثیر روی کار ما نداره. خب من اینا رو انتخاب کردم، خب و اینا همش وارد شد از 1 تا 136. قبل از هر چیزی میخوام یه تکنیک بهتون یاد بدم. ببینید اینها الان هر کدوم از این تصاویر کل تایملاین من رو گرفتن، ولی ما برای اینکه پشت سر هم دیگه بچینیمشون این 136 تا رو، خب نیاز داریم که کلهم اجمعین همشون با هم دیگه بیشتر از 1 فریم نگیرن، یعنی هر دونه اینا بشه 1 فریم. خب همه رو که رو حالت انتخاب گذاشتیم با یه تکنیک. ببینید اولا که ما میتونیم بریم از این آخر شروع کنیم، بیاریم کوچیک کنیم بکنیم 1 فریم دیگه دونه دونه، ولی به خاطر اینکه انقدر خودتون رو زجر ندین، آلت و براکت باز رو اگر بزنید، خب تا اینجا مثلا میگم آقا آلت براکت باز، خب از اول تا اینجا برای من کم میکنه، کنترل زد میزنم یه لحظه، الان میام اولین فریمم، خب یا هر جای دیگه مثلا اینجا آلت براکت بسته بزنم میاد از ته برای من میبره. ولی اگر بیام اولین فریم آلت و براکت بسته بزنم، یعنی از اینجا ازش کم کنه مثل الان، خب توی اولین فریم که باشم 1 فریم بیشتر برای من باقی نمیمونه. میتونم زوم کنم و این رو شما نشون بدم، 1 فریم برای من باقی موند. این 1 فریم باقی مونده رو ما باید بیایم چیکار کنیم؟ پشت سر هم دیگه به ترتیب بچینیم، یعنی این 1 فریم بیاد جلوتر، بعدی 1 فریم بیاد جلوتر و اینجوری انیمیشن ما شکل میشه، یه شکل داده میشه. خب چیکار باید کنیم؟ تکنیکی که میخوایم انجام بدیم الان، خب میام و یک تکنیک میزنم به جای اینکه این همه بخوام بشینم کار خودم رو سخت کنم. قبل از این تکنیک مهمه که به ترتیب انتخاب کنید، یعنی اگر عدد 1 شما بالاست و میخواید از اول به آخر انیمیتش کنید، یعنی انیمیت که نه، در واقع این سکونس ها رو کنار هم قرار بدید و شروع کنه به پخش شدن، از اول به آخر سلکت میکنید، شیفت رو نگه میدارید 1، بعد میاد پایین آخرین دونش، حالا هر چیزی که هست، حالا 0 اولی آخری 200، 1 اولی آخری 500 یا هر چیزی فرقی نمیکنه. بعد از اینی که این کار انجام دادید یک پنجره دارید اسم انیمیشن، اینجا کی فریم اسیستنس و اینجا سیکونس لیر رو میزنیم. سوالی که از این پرسه اوکی رو میزنیم، میایم بالا. به ترتیب برای ما این رو قرار داد، یعنی این رو همینجوری که میبریم جلو میبینید که شکل ما انیمیت شده، تمام شد به همین سادگی. و حالا چرا گفتیم به ترتیب؟ ما الان میبینید به ترتیب از بالا به پایین همینجوری اینا انجام شده. حالا من کنترل زد بزنم، دوستان به هر ترتیبی که سلکت کرده باشید برای شما انجام میده. 136 رو میزنم، بعد میرم حالا 1 رو میزنم. خب یه میانبری هم داره، من این بار از میانبرش استفاده میکنم، خب برای به جای زدن انیمیشن کی فریم و اسیس سیکونس لیر. خب کی فریمش برای بچه‌هایی که با ویندوز کار میکنن به این شکله، خب آلت رو نگه میدارن، به ترتیب این دکمه ها رو میزنن A که انیمیشن باز بشه، K و S، این کار رو انجام بدید. یعنی دقیقاً به ترتیب، حالا اینقدر نمیخواد دفترش بزنید، سری Alt K S میزنید و اوکی رو میزنید، Alt A K S. خب الان بریم ببینیم ما بالاییم ولی از بالا شروع نکردیم، میگیم پایین، از پایین برای ما اینا رو به ترتیب چیده و این مسئله که حتما باید رعایتش کنید که از بالا انتخاب میکنید یا از پایین. اینم به راحتی برای ما میتونیم خروجی ازش بگیریم و یک ویدیو به ما تحویل میده که دیگه نیازی نیست این عکس‌ها دونه دونه پشت سر هم دیگه باشن، یه ویدیوی کامل. خیلی جا کاربرد داره استفاده از ایمیج سکونس، اینا رو با هم دیگه کار میکنیم، یه سری هست، یه سری جا هستن، یه سری خروجی بدون بک‌گراند میگیریم میاریم اینجا و ازش استفاده میکنیم داخل کاری که الان می‌خوایم موشن گرافیک انجام بدیم یا هر چیزی. حالا کاراکترهای انیمیشنمون انیمیت شدن توی نرم افزار دیگه که راحت‌تر بوده انیمیت کردنش، میایم اینجا و کارهای دیگه رو باهاش انجام میدیم. چیز دیگه ای نمیمونه در مورد ایمپورت کردن فوتیج ایمیج سکونس بهتون بگم. ویدیو رو حتما لایک کنید، کانال حتما سابسکرایب کنید، هر روز آموزش‌های حرفه‌ای براتون قرار میدیم. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.